حمله‌های مرگبار هفته گذشته در کابل و ننگرهار و افزایش نبردها میان نیروهای دولتی و طالبان در کشور به تقابل دیدگاه میان کابل و واشنگتن درباره کیستی عاملان حمله‌های پسین انجامیده است. اما این وضعیت نگرانی‌ها را از آسیب پذیر شدن روند صلح بیشتر ساخته است. ساده ترین و ابتدایی ترین پیامد این تصمیم و تقابل قباحت زدایی از طالبان و دادن جسارت و جرأت بیشتر به طالبان برای افزایش عملات انتحاری علیه مردم و دولت افغانستان خواهد بود. در همین حال معاون نخست رئیس جمهور میگوید که طالبان به دستور ISI پاکستان در تلاش تسخیر جغرافیایی بیشتر هستند. که ستا غوښتنه د بهرنۍ ځواکونو وتل و، دا خو تا ته ننګ دی، شرم دی، د خجالتي ځای ده چې ته هغه سره کینې، بیا چای څښې، بیا خندا کوې، بیا مسکا کوې، بیا کلچه خورې، بیا په ډېر ویاړ د ISI تر نظارت لاندې لاسلیک کوې چې زه کفر سره کوم غرض نه لرم، افغان وژنو ته ادامه ورکوم. همزمان با این وزیر خارجه آلمان اوضاع را در افغانستان نگران کننده می‌داند و برای رسیدن به صلح خواهان آتش بس شده است. اما رئیس هیئت گفتگو کننده طالبان در یک نوار شنیداری ادامه عملیات‌های تهاجمی را از سوی دولت و نیز نقض توافقنامه دوحه را مانع در برابر صلح می‌داند. علت به تعویق افتادن مذاکرات بین الافغانی و ادامه جنگ مسئولیت ازی کاملا به دوش آمریکا و به دوش اداره فاسد کابل است. اکنون که انتظار می رود توافقنامه سیاسی حکومت مشارکتی میان ارگ و سپیدار امضا شود و بر بنیاد آن عبدالله روند صلح را رهبری کند، دیده شود که تلاش ها برای رسیدن به صلح به کاهش خشونت ها منجر خواهد شد یا نه.